چرا نالی بلبل که داری 100,000 گل چرا نالی بلبل که داری 100,000 گل بینالم من که یک گل دارم و 100 باغبان دارم خوش گوش میکنم شما را. ببخشید یک بار دیگه ارز رفیق سردار، در حقیقت وضعیتم بسیار بد است، بسیار بد است. راستی گپ 4 سال می شود که من با بچه هایم در یک حجره خوردکک زندگی میکنیم، اون هم باشد در یک خوابگاه بیگانه. همین روزهای اخیر همون سرداری همون خوابگاه کمیندند، غیر قانونی همین زیستن مرا قطعی فرزنده پای برده پیشم کرده نیست. هر روز به او وعده فردا میدیم، ولی با کجا رفتنم راستی گپ نمیدونم. راستی گپ هر گاه رو میبینم روم دود میکنه، طاقتم تاق شد و برای یاری نزد شما من در آمدم. چی گفتید؟ روم دود میکند گفتید؟ بله روم دود میکند. روم دود میکند. روم دود میکند. از من باید نیستم. روم دود میکند. بله روم دود میکند. روم دود میکند. چون این ifade در جای شما معلوم بود است مگر؟ یا شما آن را از یگان جای دیگر شنیدید؟ نه، از خوردی میدونم این ifade را. روم دود میکند در ما به معنی شرمیدارم استفاده میبرند. بله شر میدارم. 100% درست. در ما هم هست چون این ifade، اما کمی دیگر خیلتر. ما میگیم روم میسوزد. اصلا چندان فرقی ندارد. در ما پراتسس و در شما نتیجه. صدقه خلق شوم. عجب گپ های دارد. استید که مبادا که این ifade را از یکم روزنامه و مجله نشینده اید یا نخوانده اید؟ نه گفتم که در خوردی بدنم از همون دهه یاد گیرم. این خیلی باشد در تاجیک اصیل بودید. تاجیکی اصیل. شما چای کبود بنوشید یا سیاه؟ چای کبود اصلا فرقی ندارد. و فکر برای کبود برای مادم کردم. بله کبود. پیش از این معلم در یک خانچه میده یکی تنگ و توری که بکتکی مرغ بانم بود اقامت داشتیم. راستی گپ اونجا بسیار یک عذاب بود. خودم غنجم زنم نمیغنجد، زنم غنجد خودم نمیغنجم. خیرت که هم یک سیل ناگهانی آمد و اون کتک رو زدون یک باره غرم بید وگرنه. غرم بید گفتید؟ غرم بید چه خشرو ها؟ یعنی گشت ها؟ و در ما هم هست همین کلمه. توبه. پس چرا شیوگی گفته لحجه گفته استفاده نمیبرنده؟ یا توبه. چه کلمه زیبایی حتما نوشتن در کن. حتما گیرم و باید نوشته گیرم. حالی قلم در کجاست؟ منم غرم بیده میبخشید قلم در گوشتم. اینه غرم بید استید که دادر همین در شما شلمبید هست نه؟ شلمبید در شما هست، در ما شلمبید هست. در شما چی؟ بله معلم هست. شلمبید یعنی آیسته گشت. غرمبید باشه یک باره. خنزنه دادر چه گیرید دادره. شما بخدا بسیار ما را خستان کردید. من چای گیرید تشکر معلم. معلم در عین حال یگان خوابگاه هم باشد می شود. از حجره شینی صاف گرم شدم. تماما همین کار میلیمی ما کرده نمیتوانم. بعد سبیل ماند آخر همین عذاب است که سوختمه قریب فلق شده بودمه. چی گفته؟ تکرار کنید قریب فلق شده بودمه. فلق گفته نه؟ فلق شدن به معنای سوختن ها؟ آفرین دادم. این کلمه را باز در کدام حالت استفاده میبرد؟ مثلا استخوانه بگیریم یا کلا پاچه را بگیریم، در علای پست اگر همی جوشیدن گیرد ملایم شود، اون وقت فلق شد میگوی نه؟ میگویند و به فکرم در این حالت هلبوت شد استفاده بریم بهتر است. قنزنه دادر
شما دادر تاجیک اصیل تاجیک حقیقی بدهید اینه روم میسوزد غرم بید فرق شدم نم فرق شدم رئیسم نه فرق شدم ای دادره همین یک التماس از همین روز ما و شما اکا و دادر هر وقتی که خواهید من مثال به همین اتاق کاری من دارم. تشکر. من بسیار از شما میندارم برای دستگیریاتون معلم عزیز. به پش این قدر متیرانی فرمون برای ما دادیده. هی بخدا ای عزیزان من نمیگویم گل و باغ و بهار از من گل است و باغ است هر دو عالم است فقط یاری وفادار از من خوش آمدین. رحمت ملک سلامت باشین. بریم